دوستان قبل از اینکه بریم سراغ بافتن رنج جدید لازم میدونم یه نکته رو توضیح بدم. ببینید توی این رنج شما لازمه یه مقدار بیشتر دقت کنید. دقیقاً از اون فضاهایی که من قلاب رو داخل میکنم و نخ میگیرم شما هم همون بافت رو انجام بدید. اگر یه کوچولو حواستون نباشه دوستان، این بافت های زنجیره‌ای که اینجا من با رنگ سبز زدم به اشتباه لای بافتتون پنهان میشه و بافت به هم میریزه، چون ما توی رنج‌های بعدی برای بافتن نیاز به این حلقه های سبز رنگ داریم. پس این مطلب رو دقت کنید. یک زلو که بافتید برگردید پشت کار رو نگاه بکنید، مطمئن شید که 3 تا حلقه پشت هر زل براتون باقی مونده. توی گوشه ها هم که ببینید 2 تا حلقه بزرگ لازم داریم. این مطلب رو دقت کنید. دوستان من باید بیام اینجا، ببینید یکی از گوشه های کار رو انتخاب کنم، از همین پایه اول شروع کنم به بافتن. میتونم نخم رو متصل بکنم، 2 تا زنجیره بزنم، یا از اول به شکل پایه متوسط ببافم. نخ میگیرم روی قلاب، ببینید وارد این بخش میشم، مجدد نخ میگیرم، چون پایه متوسط هستش 3 تا رو با هم یکی میکنم و میام روی پایه های بعدی هم این بافت رو انجام میدم. 2 3 4 5 6 7 و 8 9 10 11 و 12. اینجا 12 تا پایه داشتم، روی هر کدوم یک پایه بافتم. میرسم به این پایه سوبلی که اینجا دارم. دوستان اینجا هم پایه متوسط میبافم، اون تو پایه متوسط برجسته از جلو به این شکل. میام روی پایه های بعدی این بافت رو انجام بدم. ببینید قاعدتا من این وسط 4 تا پایه دارم دیگه، یکیش رو اینجا میبافم، بعد میام برگ رو میکشم این سمت بافت، ببینید اینجا 3 تا پایه بعدی رو دوستان میخوام توی این فضا ببافم، یعنی که نخ میگیرم روی قلاب، از این بخش رد میکنم نخم رو. ببینید روی اینا بافتی انجام نمیدم و فقط از اینجا رد میکنم. امیدوارم بتونم نشون بدم و ببینید باز همون بخش رو از پایه میگیرم و میبافم و پایه بعدی و پایه بعدی. خب ببینید من 4 تا پایه داشتم، یکی رو اینجا بافتم، 3 تا رو وسط این 2 تا برگ بافتم، برای این هستش که این برگا شکل بگیره، لق نزنه روی بافت من. و بعد میام ببینید این پایه برجسته رو هم لای برگ ها میبافم. برجسته پایه هم که میبافم پایه برجسته هستش، پایه برجسته از جلو. و بعد دوستان میام یک پایه هم بعد از این بخش میبافم. باز ببینید لای برگ دارم این کار رو انجام میدم و تا اینجا بافت به این شکل هستش و میام این سمت 3 تا پایه این وسط میبافم. دقت کنید هیچ پایه رو هم به اشتباه 2 بار نبافید یا پایه ای رو جا نندازید. و توی این بخش قرینه این قسمت رو باید انجام بدم، یعنی این که ببینید برگم رو میکشم این ورتر، یک پایه میبافم و این پایه برجسته رو میبافم و 3 تا پایه توی این بخش. 1 2 و این هم 3. دقت کنید دوستان هیچ وقت این زنجیره های سبز رنگ رو نگیرید، بافتتون به هم میریزه. و یک دونه پایه میام بعد از برگ میبافم و میرسم به این پایه برجسته.
اجازه بدید من نشون بدم و یک توضیح مختصر. ببینید دوستان، اینجا که من 12 تا پایه داشتم، 12 پایه رو روش بافتم. اومدم اینجا این بخش کار من 4 تا پایه بافته بودم بین این دوتا سوبل ها. 4 تا پایه بافته بودم. یکی رو این ور برگ بافتم، 3 تا رو توی این قسمت برگ. بعد اومدم این پایه رو بافتم، پایه سوبل رو، و یک دونه هم اینجا بافتم. اگر خاطرتون باشه 5 تا پایه بین این دوتا سوبل فاصله بود. ببینید یکی رو قبل از این برگ بافتم، یکی رو بعد از این برگ بافتم، 3 تا هم این وسط که کارم قرینشه. باز اینجا بعد این تک پایه یک سوبل رو بافتم، 3 تا پایه، یک دونم بعد از برگ و رسیدم به این بخش. حالا من یک ضلع کارو بافتم. مجددا از اینجا عین این بافت تکرار میشه تا انتهای رج. انتهای رج 23 هستم. ابتدا و انتهای رج رو با یک بس به هم دیگه متصل میکنم و چون قرار هستش که رج 24 رو با همین رنگ ببافم، دیگه نخم رو کات نمی کنم. توی رج 24 دوستان روی هر کدوم از پایه هایی که اینجا داریم لازمه که من یک پایه متوسط ببافم بدون استثنا. خب اینجا چون پایه اولم هستش طبیعتا 2 تا زنجیره میزنم و خاطرتون باشه حتما اینجا رو هم پایه محسوب بکنید، اگر نه تعداد پایه ها به هم میریزه. و میام روی پایه های بعدی، هر کدوم یک پایه متوسط و روی پایه بعدی. خب بافتش آسون هستش، فقط من در رابطه با تعداد پایه ها یک توضیحی بدم که توی رج های آینده به مشکل برنخوریم. ببینید 12 تا پایه توی این بخش دارم، روی هر کدوم باید یک پایه ببافم که میشه 12 تا پایه و 17 تا پایه ببینید بین این دوتا قسمت وجود داره. دوستان این رو دقت بکنید. ببینید یک پایه روی این پایه برجسته بافته شده، یکی هم اینجا شد 2 تا. این برگو که بزنم کنار 1 2 3 تا پایه اینجا هستش، شد 5 تا. پایه 6 روی این بخش برجسته بافته شده، پایه 7 باز هم اینجا قبل از برگ، 8 و 9 و 10 توی این بخش بافته شده، 11 بعد از برگ، 12 روی پایه برجسته، 13 و 14 و 15 توی این بخش، 16 اینجا و 17 هم روی این پایه. پس ببینید مجموع این بخش میشه 29 تا پایه. 4 تا 29 تا پایه‌ای ببافید حتما و دیگه توضیحی نمیمونه برای این رج. ابتدای رج 25 هستم. دوستان این رج مثل رج 16 میمونه، از این نظر که دور تا دور بافت رو انجام نمیدیم. ببینید رج 16 من اومدم توی یه بخشایی از کارم یک بافت کوچیکی رو انجام دادم. رج 25 هم به همین شکل هستش، منتها رج 25 توی 8 بخش انجام میشه. ببینید بین این برگ ها در از شکوفه بین برگ ها هستش. حالا شما به هر رنگی که دلتون بخواد میتونید ببافیدش. ببینید بین هر کدوم از این برگ ها قطعا یک پایه برجسته وجود داره. من اون پایه برجسته رو میگیرم، قلاب رو میبرم زیرش، نخ رو متصل میکنم. میخوام اینجا یک پایه پفکی ببافم. ببینید یک مقدار در از نخ رو میکشم بالا، ارتفاع میدم به نخ، قلاب رو میبرم زیر نخ، مجددا از زیر پایه رد میکنم، نخ میگیرم. یک بار، 2 بار. دوستان هیچ بافتی رو من اینجا انجام نمیدم. 3 4 5 و 6 همه نخ‌ها رو با هم یکی میکنم. و نخم رو کات میکنم. ببینید اگر بخوام هر جفت نخ رو از یک فضا ببرم پشت، یک بافت جمع به من میده دیگه، یک حالت نوک‌تیز نداره بافت من. البته که سلیقه‌ای هستش. خب یک همچین بافتی میشه. بقیه‌اش هم که دیگه کاری نداره، نخ‌ها رو پشت کار سفت میکنم و لای بافت مخفی میکنم. خب توی همه این بخش‌های بافت در از بین این برگ‌ها باید این کار رو تکرار کنم. قراره که رج 26 رو با هم دیگه تمرین بکنیم. خب توی این رج من باز هم از رنگ سبز استفاده میکنم چون که قراره برگ ببافم
البته شما میتونید از همین سبزی استفاده کنید که توی این بخش کار کردید یا این که یک رنگ سبز متفاوت در نظر بگیرید. حالا یک کمی کم رنگتر یا پر رنگتر که این سلیقه‌ای هستش. خب ببینید میام برای بافت این پایه سوب رو در نظر میگیرم. این زیر نخم رو باید متصل بکنم. ببینید دوستان، یک پایه این ورتر یا این ورتر نباشه، حتما زیرش باشه. اگر غیر از این باشه بین بافت شما بین برگ‌ها فاصله میفته و یه مقدار کارتون قشنگیش کم میشه. ببینید میام این پایه رو میزنم کنار، این بخش رو میگیرم، این نخا رو ببینید و همینجا نخم رو متصل میکنم. پایه‌ای که قراره ببافم پایه دوبل هستش، پس طبیعتاً 4 تا زنجیره باید بزنم. این نخ کوتاه رو از روی نخ اصلی میارم جلو، 1 میبرم پشت، 2 و تکرار میکنم، 3 و 4. اینجوری نخ ما دیگه نیازی به پنهان کردن لایه بافت نداره، اضافهش رو خیلی راحت میتونم بچینم. خب میام پایه دوبل میبافم دوباره توی همین فضا، پس 2 بار نخ میگیرم روی قلاب، وارد این بخش میشم و 2 تا 1 2 تا 1. قسمت آخر رو نمیبافم، پایه دوبل هم نیمه میمونه در اصل. مجددا میام عین این رو تکرار میکنم، 2 تا 1 2 تا 1. 3 تا نخ روی قلاب دارم، با هم یکی میکنم و 1 2 3 4. یک برگ رو بافتم، میخوام برگ دوم رو ببافم. دوستان توی همون بخش بافته میشه، منتها من میام پایه سوبلم رو این بار میکشم این ور، قلاب رو از اینجا میبرم و این نخ رو قراره بگیرم. 2 تا نخ میگیرم روی قلاب، میام همینجا. خب یک مقدار من چون سفت میبافم توی اینجور مواقع کارم سخت میشه. 2 تا 1 2 تا 1 مجددا، 2 تا 1 2 تا 1 و برای بار سوم 2 تا 1 و 2 تا 1. تعداد نخهای روی قلاب این بار 4 تا هستش، چون یکی رو از قبل آوردم. با همدیگه یکی میکنم، 1 2 3 4 5 و 6. حالا میام این ور، روی این پایه سوبل هم باید عین این کار رو تکرار بکنم، منتها قبلش میام پشت کارم. ببینید گفتم که 3 تا حلقه باید داشته باشم. اینجا حلقه وسط رو انتخاب میکنم، قلاب رو میبرم زیرش و یک پایه کوتاه میزنم. مجددا 6 تا زنجیره و میام اینجا، باید اینجا هم یک برگ ببافم. فقط دقت کنید، ببینید برگی که من بافتم به این شکل در اومد، هیچ فاصله ای بین 2 تا برگ نیستش. خب میام اینجا و اینجا هم باید عین برگی که قسمت قبل تر بافتم رو تکرار بکنم، 2 تا 1 2 تا 1 مجددا یک پایه دوبل نیمه می بافم و برای بار سوم یک پایه دوبل نیمه می بافم. 4 تا نخ روی قلاب رو با هم یکی می کنم، 1 2 3 و 4. 4 تا زنجیره می زنم دوستان و عین این برگ رو اینجا هم تکرار می کنم. اگر سفت ببافید یه مقدار سخت میشه. دو تا 1 2 تا 1 مجددا و برای بار سوم نخهای روی قلاب با هم یکی میشه. حالا 8 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 و 8. میام پشت کار. ببینید اینجا من با رنگ سبز بافتم، یک پایه کوتاه اینجا دارم، روی همون پایه کوتاه یک پایه کوتاه دیگه می بافم.
و مجدد 8 زنجیره. میام اینجا و شروع میکنم به بافتن برگ بعدی. خب این کار رو تکرار میکنم تا انتهای رج 26.